اونا 2 نفر بودن، دیوید تیل و برایان آنجن. موقعی که کلاس 4 بودن با هم دیگه دوست شدن. از اون موقع انقدر با هم صمیمی شده بودن که حتی موقعی که دیوید 19 سالش بود و ازدواج کرد، صمیمیتشون همچنان برقرار بود. با وجود اینکه توی 2 شهر مختلف زندگی می‌کردن، یکیشون توی ترو بود، اون یکی هم توی سواحل سنکلر، ولی خب جفتشون میشیگن بودن و این دور بودن شهرشون باعث نمیشد که رفاقتشون از بین بره. البته ترو و سنکلر خیلی از هم دیگه دور نیستن. فصل شکار گوزن توی میشیگن یکی از مهمترین دوره‌هاییه که هر سال هولوش 700-800 هزار نفر آدم از جاهای مختلف میان واسه شکار گوزن. نوامبر 1985 رسید و برایان و دیوید طبق عادت هر ساله داشتن برنامه‌ریزی میکردن که برن شکار. معمولا اینجوری بود که میرفتن به یه شهری به اسم وایت کلاود که ما میتونیم بهش بگیم ابر سفید. بهش میگم ابر سفید از این به بعد. به نظرم اسمش قشنگه ولی خب اسمش وایت کلاوده. وایت کلاود یه شهر خیلی توریستی بود و هر سال موقع شکار گوزن از سرتاسر آمریکا می اومدن اونجا. اتفاقا خانواده دیوید هم اونجا یه کلبه خانوادگی داشتن و هر سال این موقع کل اعضای خانواده اونجا جمع شدن. البته فقط مردای خانواده. برنامه اینجور بود که قرار بود دیوید و براین با ماشین دیوید برن به وایت کلاود. اونجا برادر و پدر دیوید به اضافه یه سری دیگه از اقوامشون که همه آقا بودن منتظرشون بودن. خلاصه قرار بود یه دور همی مردونه باشه و شکار کنن، آبجو بخورن و خوش بگذرونن. بعد از اونجا هم قرار گذاشته بودن که برن یکی از دوستاشون دنیس رو ببینن که یکی از شهرهای همون اطراف زندگی میکرد به اسم مایو. آخر هفته رسید. روز 22 نوامبر 1985 بود. دیوید یه ماشین مدل برانکو داشت. سوار ماشینش شد، رفت در خونه براین که براین رو سوارش کنه که با هم دیگه برن سمت کلبشون. اما موقعی که رسید در خونه براین دید که براین هنوز خوابه، به خاطر اینکه براین عادت داشت شبا تا دیر موقع کار میکرد. برای همینم رفت داخل. براین بهش گفت که 1-2 ساعتی صبر کن تا من بیدار شم و یه دوش بگیرم و بعد با هم دیگه بریم. قبل از اینکه هم از خونه برن بیرون گفتن که خب یه زنگ بزنیم به پدر و برادر دیوید بهشون بگیم که ما داریم میایم. ولی موقعی که دیوید با پدرش و برادرش تماس گرفت اونا گفتن که حقیقتا یه کاری واسه ما پیش اومده که ما شنبه میایم به وایت کلاود. اگه شما کاری دارید قبلش میتونید برید انجام بدید. برای همینم برنامه یکم تغییر کرد. تصمیم گرفتن که اول برن به مایو دنیس رو ببینن. بعد از اینکه دنیس رو دیدن برن سمت وایت کلاود. اون موقع ها خب گوگل کردن و گوگل مپ و اینکه لوکیشن واسه هم بفرستیم خب نبوده دیگه. معمولا یا آدرس رو بعد میدونستی یا روی نقشه پیداش میکردی. دنیس پشت تلفن آدرسش رو به دیوید گفته بود. دیوید هم روی یه کاغذ نوشته بود. ولی یکی از دوستاشون که گیج نشید، اتفاقا اسم اونم دیوید بود، حالا آدم مهمی هم نیست، قرار نیست درباره‌اش صحبت کنیم، همون موقع اونجا بوده. بهش میگه که ببین شاید گم کنی چون اونجا یکم پیش در پیش جاده زیاد داره، بذار من رو نقشه واسط مشخص بکنم، یه حالت کروکی واسط بکشم که راحت‌تر بتونی خونه دوستتو پیدا بکنی. روی نقشه واسه دیوید کروکیشو میکشه و دیوید و براین هم نقشه به دست آماده رفتن میشه دوستشون دنیس میشن. مایو شهر خیلی کوچیکی بود، توی استان آسکادا واقع شده بود و جمعیتش به زور به 2000 نفر میرسید. با وجود اینکه شهر خوشگل مشکلی بود اما جاذبه گردشگری حقیقتا نداشت. برای همینم چون گردشگری اونجا نمی اومد معمولا شهر فقیری به حساب می اومد. در حدی کوچیک بود که کلا یه دونه چهارراه داشت با یه دونه چراغ راهنمایی رانندگی. ساعت 5 راه افتادن و بعدش که رسیدن به مایو همچنان داشتن طبق نقشه پیش میرفتن. ولی یه چیزی رو که نمیدونستن این بود که دوست دیوید موقعی که کروکی واسهشون روی نقشه کشیده یکی از بزرگراه‌های خیلی مهم به اسم بزرگراه 33 رو کلاً جا انداخته بود. برای همینم تقریبا میشه گفت گم شدن با اینکه به مایو رسیده بودن اما نمیتونستن آدرس دنیس رو پیدا کنن. ولی از اونجایی که خسته بودن رسیدن به یه باری و ماشین رو پارک کردن و وارد اون بار شدن. اون بار خیلی خوشگلی بود، بولینگ داشت، میتونستن اونجا غذا بخورن، مشروب بخورن. رفتن توی بار نشستن، یکم نوشیدنی خوردن. اونجا با یه آقای به اسم آقای ولش آشنا شدن و برایان بهش گفت که جایی رو بلدی که بتونیم بریم عشق و حال بکنیم. که آقای ولش بهش میگه که خب اینجا که خوبه مگه چشه. ولی خب از اونجایی که برایان مجرد بود و میخواست با خانمای جدید آشنا بشه گفتش که نه اینجا خیلی باحال نیست، یه جای باحال‌تر بهم معرفی کن. که آقای ولچ هم بهش میگه که از بار که رفتی بیرون یکم اونورتر پایین جاده یه جاییه که فکر میکنم اگه اونجا بری خوشت بیاد. دیوید میمونه ولی برایان میره. حالا اینکه چرا دیوید میمونه بیاین خوشبین باشیم، شاید نمیخواسته به خانمش خیانت کنه، تصمیم میگیره اونجا بمونه و برایان که مجرد بوده بره حالا یه اشغالی بکنه و برگرده.
اونجا دقیقا همون جایی بود که برایان میخواست. کلی خانم خوشگل اونجا بودن، برایان اونجا کلی مشروب خورد، کلی رقصید، با کلی خانم لاس زد. آخر سر هم روی یه تیکه کاغذ یه چیزی مینویسه و میده به یکی از خانوما که واقعا مشخص نیست چی بوده. من حدس میزنم شاید شماره بوده. ولی خب هر چی که بود، اون خانم به محض اینکه یادداشتو میگیره جلوشو میخونتش، نشونه خانمی که جفتش وایساده بوده میده، اونم نشونه بغلیش میده و یهو چند نفری شروع میکنن به خندیدن و برایان رو مسخرش میکنن. برایان الان دیگه حسابی مست و پاتیل شده بود، خسته بود. از طرفی هم وقتی که اینا بهش خندیدن خیلی ناراحت شد. تصمیم گرفت که برگرده بار پیش دیوید. برایان خودش به اندازه کافی مست بود، ولی وقتی رسید اونجا دید دیوید از اونم مست‌تره. دیوید تو تمام این مدت نشسته بود با آقای ولچ کلی صحبت کرده بود و نوشیدنی خورده بود و جفتشون با اینکه هم مست بودن هم خسته، ولی از آقای ولچ خدافظی کردن، رفتن سوار ماشین شدن که برن سمت دوستشون دنیس. همونطور که داشتن توی جاده میرفتن یه آقایی رو دیدن، گفتن بذار از این آدرس بپرسیم، یا اگه آدرس رو بلد نبود اسم دنیس رو بهش بگیم، شهر کوچیکه شاید دنیس رو بشناسه. اول اسم و فامیل کامل دنیس رو بهش میگن که مثلا تو اینو میشناسی، که آقای میگه نه نمیشناسم، آدرسی اگه دارید بهم نشون بدید راهنماییتون بکنم. بعد نقشه‌شون رو بهش نشون میدن، میگن که آره ما داریم الان نقشه میایم ولی هر چی میگردیم پیدا نمیکنیم. که اون آقا یه مکسی میکنه و میگه که پیدا کردن دوستتون خیلی نباید واسهتون سخت باشه، به شرطی که نقشه رو برعکس نگیرید. بعدم اشاره میکنه به باکس 12 تایی آبجو که توی ماشینشون بوده که تقریبا نصف باکس خالی بود. اینا 6 تا آبجو رو با هم دیگه تو مسیر خورده بودن. وقتی که آقا اینو میگه و از جا میره، دنیس و برایان یکم میخندن و به اون وضعیتی که داشتن که چقدر مستن که نقشه رو برعکس گرفتن. ولی خب همچنان یه آبجوی دیگه باز میکنن و شروع میکنن به خوردن و به مسیر ادامه میدن. در حدی مست بودن که حتی با ماشین میزنن به یه درخت، ولی بازم فقط میخندن و به مسیرشون ادامه میدن. انقدر حالشون بد بود و از طرفی هم هر کاری کردن نتونستن آدرس خونه دنیس رو پیدا کنن، تصمیم میگیرن به هر شکلی که شده برگردن به همون بار اولیه، همون جایی که آقای ولچ رو دیده بودن. که وقتی برگشتن اتفاقا آقای ولچ هم اونجا بود. بهش گفتن که آره دوستمون رو نتونستیم پیدا کنیم و آقای ولچ هم نتونست کمکشون کنه. ولی خب آقای ولچ بهشون گفت حالا که هنوز دوستتون رو پیدا نکردید، اگه میخواید برید یکم تفریح کنید، یه بار دیگه هم هست به اسم بار لینکرز، اونم جای باحالیه، اگه دوست داشتید میتونید برید یه سر بزنید. برایان و دیوید هم میرن سمت لینکرز. از لحظه که وارد میشن، به خاطر اینکه جفتشون خیلی مست بودن، توجه همه بهشون جلب میشه. کلا خیلی داشتن جلب توجه میکردن، مخصوصا برایان چون که حالا مجرد بود و دوست داشت با خانمای جدید آشنا بشه، خیلی سعی میکرد جلب توجه بکنه. صندوقدار اونجا که اسمش سیندی بود تعریف میکنه که میگه موقعی که این دوتا اومدن داخل، به جز تابلو بازی‌ها و حرفای مسخرهشون، موقعی که میخواستن حساب کنن دیوید رفته بوده حساب کنه. برایان به سیندی میگه که با خنده به حالت شوخی بهش میگه که اگه بذاری رفیقم حساب کنه یه دونه محکم میزنم در باسنت. حالا درسته داشته شوخی میکرده، ولی خب سیندی خوشش نمیاد از این حرف. به جز سیندی یه خانم دیگه هم اونجا بود به اسم بارب که اونم کم کم داشت از دست برایان و دیوید معذب میشد. اونجوری که بارب میگه که من تکیه داده بودم به میز بیلیارد، دیوید اومده بوده خودش رو داشته میمالیده به من. بعد آخر سرم برایان از کنارم رد میشه و باسنمو میگیره. سر همین کارای این دوتا هم یه سری از آقایونی که اونجا بودن غیرتی میشن و گیر میدن بهشون، متهمشون میکنن به این که شما دارید خانمای که اینجا هستن و اذیت میکنید، دارید دردسر درست میکنید. اون ساعات و اون لحظات میشه گفت آخرین ساعات و لحظاتی بود که کسی برایان و دیوید رو زنده میدید. یک شنبه شب شد و همسر دیوید داشت از نگرانی دیوونه میشد، به خاطر اینکه دیوید میبایست تا موقع برمیگشت، چون آدم خیلی مقرراتی و مقیدی بود و دوشنبه حتما باید برمیگشت سر کارش. همسر دیوید تا صبح دوشنبه هم صبر کرد، ولی وقتی که خبری نشد هم با خانواده هاشون و هم با پلیس تماس گرفت. موقعی که زنگ زد به پدر و برادر دیوید، چون که اونا میبایست میرفتن وایکلاد و بهشون ملحق میشدن، پدر و برادر دیوید گفتن که دیوید و برایان اصلا اینجا نیومدن. پس پلیس جستجوش رو واسه پیدا کردن برایان و دیوید شروع کرد، از اونجایی که اینا با ماشین بودن و قرار بود چند تا مسیر رو پشت سر همین ور اون ور برن. با خودشون گفتن که به احتمال شاید بشه گفت 99% تصادف کردن. شاید تصادف کردن از جایی که خوب خانواده‌شون میدونستن که اینا اهل مشروب هستن، گفتن احتمالاً مشروب خوردن
مست بودن و تصادف کردن و افتادن یه گوشه‌ای و منتظر کمکن. برای همینم پلیس نه تنها از راه زمینی بلکه از راه هوایی و به کمک هلیکوپتر هم داشت دنبال براین و دیوید میگشت. همسر دیوید بهشون گفت که شوهرم و براین قرار بود موقعی که رفتن پیش پدرش و برادرش از اون طرف هم برن به یکی از دوستاشون به اسم دنیس سر بزنن. شماره دنیس رو هم به پلیس داد. با دنیس تماس گرفتن و دنیس گفت که براین و دیوید اصلا پیش من نیومدن. با تحقیقات پلیس مشخص شد که پسرا به مایو رسیده بودن، همونطور که بهتون گفتم. با وجود اینکه شهر مایو همونطور که گفتم شهر کم جمعیتی بود و گشتن شهر و صحبت کردن با آدمای شهر خیلی کار سختی نبود، ولی نباید یادمون بره که فصل شکار بود و کلی شکارچی و کلی توریست داشتن حداقل از شهر مایو رد می‌شدن. برای همین هم جمعیت 2000 نفری مایو رو در واقع میبایست 700-800 هزار نفر در نظر میگرفتی، چون پلیس باید حتی با گردشگرها و شکارچیایی هم که موقتی اونجا وایساده بودن صحبت میکرد. خیلی از اهالی مایو گفتن که اتفاقا این دوتا پسر رو دیدن، به خاطر مست بودنشون هم رفتاراشون توی ذهن مردم مونده بود. ولی خب یه چیزی که مشخص بود این بود که انگار زمینای مایو دهن باز کرده بودن و دیوید و براین رفته بودن زیر زمین. انگار هم خودشون و هم ماشین دیوید آب شده بود رفته بود زیر زمین. اونا 7 بودن. البته اگه خواهرشون سیسی و مامان باباشون رو حساب نکنیم. اول از اون شروع میکنیم که درباره‌اش کمتر میدونیم. هرچی هم درباره یه نفر کمتر بدونی، معمولا اینجور وقتا مشخص میشه که جرمش از بقیه کمتره. اولی تامی بود که بهش میگفتن ورم. ورم یعنی کرم. نمیدونم واقعا چرا بهش این لقب داده بودن، ولی درباره تامی چیز بیشتری نمیدونیم. کوچکترینشون کنی بود. کنی موقعی که خیلی کوچیک بود، برادراش موقعی که حوصله‌شون سر میرفت با طناب دست و پاشو میبستن، بعد ورش می‌داشتن میبردنش میذاشتنش بالای یه درخت و ولش میکردن همونجا. کنی هم از همون بالا گریه و التماس، ولی برادراش فقط از پایین نگاش میکردن و میخندیدن. سال 1983 در حالی که حسابی غرق مصرف کرک شده بود، همسرش رو انقدر کتک میزنه که دستگیرش میکنن. وقتی که گرفتنش واسه جبران کاری که کرده بوده ترک میکنه و یه شرکت حمل و نقل و باربری هم تأسیس میکنه به اسم You Call We Haul، یعنی شما زنگ بزنید ما جابجا میکنیم. بعدی فرانک بود که موقعی که 32 سالش بود به خاطر اینکه سعی کرده بود به دختر 15 ساله صمیمی‌ترین دوستش دست درازی کنه دستگیرش کرده بودن. البته فرانک کلا از اون آدمایی بود که همیشه یا توی زندان بود یا داشتن دنبالش میگشتن که بندازنش زندان. در واقع میشه گفت پلیسا به جای اینکه توی جیبشون مدارک شناسایی خودشون باشه، همیشه حکم دستگیری فرانک رو توی جیبشون داشتن. چیزی که مردم درباره فرانک یادشونه و هیچ وقت از ذهنشون پاک نمیشه اینه که یه بار توی یه جای خیلی شلوغ و پرجمعیت فرانک قصد داشته از دست پلیس فرار کنه. موقعی هم که پلیس اومده دستگیرش کنه، فرانک داد میزده که مگه من چیکار کردم؟ من که آدم نکشتم. فقط چند تا جسد رو جابجا کردم. رندی ماشین باز بود. البته ماشین باز نمیشه گفت. عاشق اسقاط کردن ماشینا بود. از ماه ژانویه تا ماه می یه چیزی اولوش 7 تا ماشین رو تونسته بود اوراق کنه. اوراق کردن واقعا کار ساده ای نیست. رندی عاشق کارش بود. در واقع رندی کسی بود که به کنی کمک کرد تا اون شرکت حمل و نقل و باربری رو راه بندازن و شاید بشه گفت تأسیس اون شرکت تنها کار قانونی بود که این برادرها تو کل زندگیشون انجام داده بودن. برادرای دووال به خاطر شرکت خانوادگی که تأسیس کرده بودن بیشتر وقتا بین مانرو و مایو تو رفت آمد بودن. بعدی رکسه، ملقب به رکسی، که عاشق خوکا بود. یا عالمه هم خوک داشت، ولی بین خوکاش یکی از خوکا خوک محبوبش بود، در حدی که خوکه رو توی خونه نگرش می‌داشت و خوکه داشت کنارش توی اون خونه زندگی می‌کرد. البته از این خوک گوگولیا که توی کارتون توی استوری دیدید نه، از اون خوکای صورتی که به عنوان قلک میتونی ازش استفاده کنی، نه، یه خوک گنده و کاملا بالغ. رکس با همسر شرن و دخترش زندگی می‌کرد. توی حیاط پشتی خونه‌شون یه اتوبوس اسقاطی قراضه رو گذاشته بودن که توی اون اتوبوسه خوکا رو جا داده بودن. خوکا داشتن تو اتوبوس زندگی می‌کردن. رکس آدم طبیعت دوستی بود. عاشق اسب‌سواری و قایقرانی و ماهیگیری و شکار بود که همیشه همین تفریحاتش رو داشت. یعنی شاید بشه گفت 24 ساعت شبانه روز علایقش رو دنبال میکرد که شاید بشه گفت دلیلش این بود که رکس بیکار بود و کار نمیکرد. در واقع کاری برای انجام دادن نداشت. بعدی دانالد که سال 1952 به دنیا اومد و ملقب بود به کوکو. واقعا نمیدونم چرا بهش میگفتن کوکو. دانالد با خانمی به اسم جورجیا آشنا میشه و باش ازدواج میکنه.
همون سال اول ازدواجشون فک جورجیا رو میزنه میشکونه. هنوز فکش جوش نخورده بود که میزنه بینی جورجیا رو میشکونه. شعار معروفش هم وقتی که ازش میپرسیدن منبع درآمدت چیه میگفت بیمه بیکاری. تو 1976 بالاخره جورجیا از دستش خسته میشه و خدا رو شکر ازش جدا میشه. از اون موقع به بعدم به خاطر اینکه خیلی احساس تنهایی میکرده توی حیاط پشتی خونش گاو و خوک و مرغ و خروس نگه می‌داشته. الکلی بود اما مواد مصرف نمی‌کرد. از اونجایی که این پسرا کلاً از بچگی عادت داشتن تفریح همدیگه باشن، یه بار توی یه مهمونی کوکو با یکی دیگه از برادرها که قراره به زودی درباره‌اش صحبت بکنن به اسم جی آر تصمیم می‌گیرن که با هم مبارزه کنن. احتمالش خیلی زیاده که بازی شرطی بوده، یعنی اینا سر پول بازی کردن. ولی خب بجز پول کلا تفریح خوبی بود واسهشون، دوست داشتن این کارا رو. یعنی اینجوری بودن که مثلا توی یه مهمونی نشستن حوصله‌شون سر میرفت، واسه تفریح مثلا به این فکر می‌کردن که خب الان باشم بزنم دک و دهن داداشمو خورد کنم تا بهم خوش بگذره. همین میشه. موقع مبارزه کوکو یه جوری دک و دهن جی آر رو خورد میکنه که بینیش میشکنه. بعد همون موقع جی آر از بینیش داشته خون میومده، تعادلش رو از دست میده. میگه که بسته دیگه بازی رو ادامه ندیم، دیگه مبارزه رو تمومش کن، بقیه‌اش رو فردا همین موقع ادامه میدیم. البته نه اینکه درد بینیش اذیتش میکرده، خب قطعا درد بینیش اذیتش میکرده، ولی به خاطر این بود که کلا خون از بینیش داشت میپاچید اینور اونور. مهمونا کلافه شده بودن، گفتن که بابا چه کثافت کاری رو انداختید. برای همینم جیار میگه که خب ادامهشو فردا بریم. کوکو هم میگه که حل داداش. فردا هم که میرسه، موقعی که میخوان مبارزه کنن، یهو جیار بهش میگه که فقط من یه شرط دارم، تو دماغم نمیکوبی، بخاطر اینکه دیروز زدی دماغمو شکوندی. داداشش هم میگه حل داداش. این مبارزه شاید چیز خیلی عجیب غریبی نباشه واسه شما، ولی واسه من یه جوریه که یه جوری اینا دربارش صحبت میکنن انگار که داشتن منچ و مارپله بازی میکردن، انگار نه انگار که زده دماغ برادرش رو خورد و خاک شیر کرده. هر سال 4 جولای یعنی روز استقلال آمریکا اینا یه جشنی میگرفتن و خب اون روزم یکی از خوکاشون رو میکشتن و کباب میکردن. جشنشون اینجوری بود که با اسلحه یکی از خوکا رو میکشتن، گوشتش رو درست میکردن، کباب میکردن، آبجو میخوردن و میرقصیدن و کلی خوش میگذروندن و در آخر هم از مواد منفجره واسه تفریح استفاده میکردن که خیلی از دور و بریای خانواده دووال توی همین مهمونیایی که اینا هر سال میگرفتن انگشتاشون رو به خاطر این مواد منفجره ها از دست داده بودن. یه سال موقع مهمونی 4 جولای با وجود اینکه یه خوک کشته بودن و داشتن میخوردن، اما یا خوکه کوچیک بوده یا مهمونا زیاد بودن، به هر حال گوشت کم میاد. بعد اینجور وقتا معمولا میری خب یه خوک دیگه میکشی یا از گوشتی که توی یخچالت داری استفاده میکنی. ولی خب تا الان متوجه شدید خانواده دووال شبیه هیچ خانواده نرمالی نیست. رکس، جی آر و مادرشون سوار وانتشون میشن و توی محل راه میفتن. همینجور داشتن میچرخیدن که یهو چششون به گاو همسایه میفته. ماشین رو نگه میدارن، از همون فاصله به سر گاو بیچاره شلیک میکنن. بعد رکس پیاده میشه با یه دونه اره که توی ماشینش بوده، گاو رو از وسط نصف میکنه که حملش راحت تر بشه. بعد میذارنش عقب وانت و با خودشون میبرنش توی مهمونی و بقیه گوشت مهمونا رو از گاو همسایه تامین میکنن. دووالا یه دوست صمیمی هم داشتن به اسم شرم که خیلی عجیبه، به شرم هم میگفتن ورم، شرم the ورم. جالبه هم به تامی میگفتن ورم هم به شرم میگفتن ورم. حالا نمیدونم یا خیلی لاغر بودن یا نمیدونم واقعا، ولی خب به جفتشون میگفتن ورم. حالا کار نداریم. این شرمه یه سور زده بود به کل برادران دووال، یعنی از همه دوالا ترسناکتر بود. یه بار توی یه مغازه‌ای داشته خرید میکرده که یکی از زنای همسایه که اسمش کیمبرلی بوده رو اونجا میبینه. هی داشته با کیمبرلی لاست میزده، کیمبرلی بهش پا نمیداده تا اینکه عصبانی میشه. کیمبرلی رو میگیره میچسبونتش سینه دیوار رو جلوی همه مشتریا. بهش میگه که نگاه کن، من هر موقع دلم بخواد میتونم بهت تجاوز کنم. اگرم بخوای ممانعت کنی یا بخوای بری به کسی بگی، بخوای منو لو بدی، یادت نره که ما کلی خوک داریم که خیلی گشنشونه. موقعی هم که کیمبرلی میره به شوهرش میگه، شوهرش میره به شرم اعتراض میکنه که چرا با زن من همچین کاری کردی، شرم دقیقاً همون جمله ای رو بهش میگه که به کیمبرلی گفته بود، اینکه ما کلی خوک داریم و خوکامون باید غذا بخورن. میرسیم به آخری که اسمش ریموند جونیور بود که اسم باباشو روش گذاشته بودن. باباشون ریموند سینیر بود، مامانشون ورلی بود و
این یکی بچه اسمش ریموند جونیور بود که برای اینکه با بابای قاطیش نکنن بهش میگفتن اختصاراً آرجی. وقتی آرجی 13 سالش بود یه روز شاهد کتک خوردن مامانش از باباش بود. به قدری بابای فجیعی داشت مامان رو کتک میزد که آرجی اون لحظه تنها کاری که تونست بکنه این بود که یه اسلحه پیدا کرد. البته پیدا کردن اسلحه توی همچین خونه خیلی سخت نبود. اسلحه رو برداشت و به باباش شلیک کرد. اورژانس رسید، پلیس رسید، مامانه رو به خاطر کتکایی که خورده بود و بابا رو به خاطر اینکه بهش شلیک شده بود رسوندن بیمارستان. آرجی رو هم با خودشون بردن، ازش سوال کردن. موقعی که فهمیدن قضیه چی بوده، وقتی فهمیدن آرجی فقط داشته از خودش و مادرش دفاع می‌کرده، آزادش میکنن. چیزی که درباره این اتفاق خیلی عجیب غریبه اینه که با وجود ترسناک بودن همچین اتفاقی که افتاده بود، ولی تا سالیان سال دووالها با خنده ازش یاد میکردن. بعد یه جوکی بین فامیل ساخته بودن، میگفتن که انقدر ریموند سینیر زنشو کتک میزده و میزنه و خواهد زد که 2 تا از بچه‌ها موقعی که به دنیا اومده بودن، موقعی که ورلی داشته زایمان میکرده، بچه‌ها اتوماتیک زیر چششون بادمجون کاشته شده بوده، چون مامانشون با چشمی که زیرش بادمجون بوده داشته زایمان میکرده. این زدنه کلا توی خانواده مرسوم بود. خب پسر از پدر یاد میگیره. تمام این پسرها عادت داشتن زنای زندگیشون رو کتک میزدن، چه زنشون باشه، چه دخترشون باشه، چه دوست دخترشون، چه یه زن غریبه، فرقی نمیکرد. جی آر نوامبر 1950 به دنیا آمده بود. موقعی که سنش خیلی کم بود توی نوجوانی ازدواج کرد. بعداً به ارتش ملحق شد و یه مدت توی ویتنام بود. اتفاقاً عضو پلیس نظامی هم بود. چند بار هم ازدواج کرد و از زنای مختلف بچه‌های مختلف داشت. ولی 2 تا از پسراش بودن به اسم تامی و دوبی که تامی و دوبی رو آخرای ویدیو بیشتر دربارشون واسهتون صحبت میکنم. مادر تامی و دوبی خانومی بود به اسم آیلین که 10 سال تمام با جی آر زندگی کرد و خب تعجبی نداره که عین اون 10 سال رو فقط از جی آر کتک میخورد. تو کل اون 10 سالم با 2 تا بچه قد و نیم قد توی یه کلبه زندگی میکردن که کف کلبه حتی سیمان هم نبود. یعنی یه چیزی تو مایه‌های کلبه، شاید بشه گفت هگرید توی هری پاتر. شاید هم از اون بدتر. کلبه هگرید گرم و نرم بود. ولی چیزی که تصور منه افتضاح ترین حالت ممکنه. به خاطر اینکه هم آیلین و هم بچه‌ها بعدها گفته بودن که اون کلبه شدیداً سرد بوده. چه تو تابستونش چه زمستونش که خب خیلی بدتر می‌شده. برادرها کلاً علاقه خیلی زیادی به خوک داشتن. جی آر و آیلین هم توی اون 10 سالی که با هم بودن یه عالمه خوک داشتن. اونم مثل فرانک از اینایی بود که یا همیشه تحت تعقیب بود یا توی زندان بود. البته علت تحت تعقیب بودنش هم معمولاً این بود که نفقه بچه‌هاش رو نمیداد. چون همونجوری که گفتم یه عالمه بچه داشت. البته اگه بخوای خرید و فروش مواد و الکل و اسلحه و همکاری با گنگسترهای موتورسوار رو به جرایمش اضافه نکنی. یه بار که اینا داشتن جرأت حقیقت بازی میکردن، جی آر پیپی خوک میخوره. یه بار دیگه هم در ازای $5 قبول میکنه که آلت یه خوک رو ببوسه. و خب هیچ وقت هم این 2 تا کاری که انجام داده بود رو انکار نمیکرد و هر بار دربارش میپرسیدم میگفت که آره من کردم، من انجام دادم. زنی به اسم کانی از موقعی که 16 سالش بود به مدت 9 سال آینده با کوکو توی رابطه بود. و خب ناگفته نمونه موقعی که کانی 16 سالش بود و با کوکو آشنا شد، کوکو 27 سالش بود. یه بار رابطه رو تموم میکنن که خب تعجبی نداره، قطعاً کانی هم مثل بقیه زنایی که تو این خانواده بودن کتک میخورده. رابطه رو تموم میکنه و میره با یه افسر پلیس دوست میشه. یه بار که اون افسر پلیس با ماشینش اومده بوده دنبال کانی که سوارش کنه و با هم برن بیرون، برادرای دووال دورش میکنن، میافتن به جونش و با میله های آهنی کلی کتکش میزنن. فکرشو بکنید یه افسر پلیس رو کلی کتک زده بودن، ولی حتی همون افسر پلیس هم جرئت نکرد ازشون شکایت کنه یا حتی بره به کسی بگه. چه برسه به مردم عادی. مردم عادی کم از گنگکاریای اینا خبر نداشتن، ولی هیچ کس جرئت نداشت حرفی بزنه. کل شهر از برادران دووال میترسیدن. بهشون لقب مافیای مایو رو داده بودن. یه شب شرم، همون دوستشون که گفتم بهش کرم میگفتن، با جی آر بوده. بعد کوکو سوار ماشینشون میشه و با کوکو بحثشون میشه. کوکو رو از ماشین پرت میکنن بیرون، کوکو میفته توی گلا. همونجا هم بیهوش میشه. وقتی بهوش میاد کانی پیشش بوده. کانی یادشه که کوکو داشته یه چیزایی رو درباره کشتن یه آدم زمزمه میکرده. فرداش که حالش بهتر میشه کانی میره ازش میپرسه، میگه دیشب چی داشتی میگفتی؟ داشتی درباره کشتن یه آدم صحبت میکردی.
که کوکو گلوشو میگیره و شروع میکنه به فشار دادن و سرش داد میزنه. میگه نبینم دیگه درباره این موضوع صحبت بکنی. خب تعجبی نداره که کانی هم نه دیگه ازش سوال میپرسه و نه تا جرئت میکنه بره به کسی بگه. تا بیشتر از این گیج نشدیم همینجا استوپش میکنیم و برمیگردیم سراغ اول ماجرا، دیوید و برایان. یه کارگاه به اسم کارگاه برانکو لنسکی که به صورت کاملا تصادفی هم اسم برند ماشین دیوید بود، واسه پلیس ایالتی کار میکرد و توی وقت آزادش هم یه سری به پرونده های سرد شده میزد که پرونده دیوید و برایان هم یکی از اون پرونده هایی بود که تقریبا میشه گفت فراموش شده بود. برانکو واسه این پرونده خیلی تلاش کرد. میرفت با شاهدا از نزدیک صحبت میکرد. میرفت مدارک رو دوباره از اول چک میکرد. از اونجایی که شهر 2000 نفر جمعیت داشت میرفت در تک تک خونه ها رو میزد. با تک تک مردم صحبت میکرد. تمام بارها رو داشت زیر و رو میکرد. تا اینکه یه روز یه نفر بهش زنگ میزنه. یه ناشناس. بهش میگه که باید بری و زنی به اسم بارب رو پیدا بکنی و باهاش صحبت کنی. برانکو بهش میگه آدرسش اگه داری بهم بده، که ناشناسی که پشت تلفن بوده میگه من آدرسش رو ندارم و گوشی رو قطع میکنه. ولی همین که الان برانکو یه اسم داشت یه پله انداخته بودش جلوتر. برانکو همچنان داشت به روش قبلی تحقیق میکرد. منتها این بار وقتی در خونه‌های مردم رو میزد، موقعی که صاحبخونه میومد دم در میگفت که آیا شما بارب هستید یا آیا کسی به اسم بارب با شما زندگی میکنه یا نه. که یه روز که در یه خونه رو زده بود یه خانومی در رو باز کرد. برانکو گفت شما احیانا اسمتون بارب نیست؟ که خانومه یهو رنگش میپره. بهش میگه که تو با این کارت ممکنه منو به کشتن بدی. بعد میخواد در رو محکم از روی برانکو ببنده که برانکو پاشو میذاره لای در و به زور میاد داخل خونه. برانکو میشینه و انقدر سمج بازی در میاره تا بالاخره بارب مجبور میشه که صحبت کنه. بارب تعریف کرد که یه شب با دوستش رانی به مناسبت اولین شکار موفقیت آمیز رانی رفته بودن بار لینکرز و میخواستن با هم دیگه جشن بگیرن. از اونجایی که شهر کوچیک بود و تقریبا همه همدیگه رو میشناختن، بارب یادشه که چند تا از برادران دووال هم توی لینکرز بودن. به اضافه کانی، دوست دختر کوکو، که اتفاقا داشته اونجا میرقصیده. بارب از کارهای برایان به خاطر اینکه اون شب مست بود و داشت چشچرونی میکرد خیلی خسته شده بود. جلوی همه چند بار بهش گفته بود، تذکر داده بود که این کارا رو نکن. حتی همونطور که گفتم برایان یه جا دست به باسنش هم زده بوده، ولی خب بارب نمیخواسته شر درست کنه. فقط صندلیشو جابجا کرده بود، رفته بود نشسته بود کنار رانی. تا اینکه یهو بین برایان و دیوید و برادران دووال دعوا میشه. رانی دوست بارب از اونجایی که میدونسته اگه برادران دووال عصبانی بشن دیگه خدا هم جلو دارشون نیست، سری تلفن بار رو برمیداره و با پلیس تماس میگیره. ببینید این دووال ها چقدر موجودات ترسناکی بودن که اون پلیسی که تلفن جواب میده وقتی میفهمه که قضیه چیه، رانی میگه که توی بار دعوا شده و برادران دووال هم هستن. پلیس میگه که ما دخالتی نداریم، ببخشید ما نمیتونیم بیایم اونجا و هیچ کس هم اونجا نمیاد. ولی یهو دعوا فروکش میکنه و همه ساکت و آروم میشن. بارب یادشه که جی آر میره سمت تلفنی که اونجا بوده، تلفن رو برمیداره، به یکی از دوستاش زنگ میزنه و میگه که زود بیا اینجا، به کمکت احتیاج دارم. 45 دقیقه بعد شرم کرم به همراه رکسی، یکی دیگه از برادران دووال، میرسن اونجا. یه باکس 6 تایی آبجو رو میدن به بارب و یه لبخندی بهش میزنن و میگن که بهتر خودت و دوستت گورتون رو گم کنید برید. بارب و رانی هم باکس آبجو رو برمیدارن و میرن خونه بارب. میشینن توی اتاق نشیمن، همون موقع هم داشتن اسکارفیس نگاه میکردن و آبجو میخوردن که یهو احساس میکنن یه صدایی میشنون. بارب میره پنجره آشپزخونه رو باز میکنه و میبینه که صدا بلندتر شد. معلوم بود که چند نفر داشتن با هم دیگه دعوا میکردن که یهو رانی میگه فکر کنم دارن دهن اون دوتا شکارچی رو سرویس میکنن. شهر کوچیک بود، اینا هم تفریح نداشتن یا شاید هم فضول بودن، کنجکاو بودن. به هر حال بارب و رانی از در جلویی میرن بیرون، میخواستن ببینن چه خبره، ولی میبینن که خبری نیست. صدا میومد ولی اتفاقی انگار نیفتاده بود، فقط یه ماشین عجیب غریب جلوی در خونه بارب بود. پس دوباره برمیگردن داخل و این بار از در پشتی میرن. یه جاده‌ای پشت خونه بارب بود که بارب و رانی با هم دیگه آروم آروم از توی اون جاده میرن بالا. همینطور داشتن توی مسیر میرفتن که یهو یه ماشین مدل برانکو میبینن که اتفاقا چراغاش روشن بود. بعد دیوید رو میبینن که روی زانوهاش خم شده بود و یه نفر داشت از پشت سر با چوب بیسبال کتکش میزد. دیوید سعی میکرد از جاش بلند شه. از ترس خودش رو خیس کرده بود و همینجور داشت گریه میکرد و التماس.
داشت داد میزد یه نفر به من کمک کنه. بعدم رو کرده بود سمت اونایی که داشتن میزدنشو. میگفت خواهش میکنم بس کنید. یکم اونورتر چند نفر براین را گرفته بودن. کوکو چوب بیسبال رو محکمتر میگیره توی دستشو، نشونه گیری میکنه و یه جوری توی سر دیوید میزنه که بارب توی توصیف اون صحنه میگه یه لحظه احساس کردم کلش از جا کنده شد. چون اولش بود، وقتی که چوبو زد کلش دیگه اونجا نبود. حتی دووال‌ها چند وقت بعد توی یه جمعی نشسته بودن و داشتن با افتخار تعریف میکردن که چنان با چوب زدن توی سر یه نفر که کلش مثل هندونه ترکیده. توی تمام این مدت براین شاهد زجرکش شدن و ترکیدن سر دوستش بود. حتی براین تونست فرار کنه از اونجا. تا یه مسیری رفت، ولی دووالا رفتن گرفتنش و کشون دوباره برش گردوندن. کتکش زدن. حتی موقعی که دیگه تکونم نمیخورد، بازم کتکش زدن. بارب و رانی خیلی آروم یواش یواش از جاده رفتن بالا و برگشتن توی خونه بارب. یه چند دقیقه گذشت تا در خونه رو زدن. بارب رفت در رو باز کرد. دووالا بودن. بهش گفتن که میشناسیمت. دیدی که خونه تو هم بلدیم. فقط یه چیزی رو یادت باشه. اگه یه وقت خواستی دهنتو باز کنی و صحبتی کنی درباره امشب، اینو بدون که ما کلی خوک داریم و خوکامون احتیاج به غذا دارن. تا چند سال آینده بارب و رانی حتی از سایه خودشون هم میترسیدن. مخصوصا بارب. ظاهراً دووالها بارب رو هدف گرفته بودن. نه که بگم رانی رو تهدید نمی‌کردن، ولی یه بار یکی از برادرای دووال یکی از سگای بارب رو با ماشین زیر میگیره. چند وقت بعدم یکی دیگه از دووالا جلوی چشم خود بارب اسلحه‌ش رو میاره و یکی دیگه از سگاشو که توی حیاط خونش بوده با اسلحه میکشه. چند سال بعدم یه بار توی خیابون اتفاقی به پست هم دیگه میخورن و به بارب میگن که راستی مبارک باشه مامان بزرگ شدی. نبات خیلی خوشگلن. ولی این جمله ها رو با لحن کاملا تهدیدآمیز بهش میگن. به اینجای حرفای بارب که رسید، برانکو بهش گفت که باید با من بیای اداره پلیس و تمام اینا رو بهشون بگی. که بارب گفت نه، عمرن نمیام. من خانواده دارم. اگه من حرفی بزنم خودم به درک. اینا نوه‌هامو میکشن. برانکو بهش میگه که ببین یه جایزه $100,000 گذاشتن واسه هر کس که کوچیکترین اطلاعاتی درباره این پرونده بده. که بارب میگه $100,000 بخوره توی سرم. اگه خودم یا خانوادم کشته بشیم، این پول واقعا چه ارزشی واسمون میتونه داشته باشه. برانکو هر کاری که کرد، بارب حاضر نشد بیاد شهادت بده. برانکو حتی اگرم برگشته اداره پلیس و به همکاراش هم حتی اگه گفته که بارب بهش چیا گفته، تا زمانی که بارب نمیومد و شهادت نمیداد هیچ کاری نمیتونست بکنه. چندین سال گذشت و بارب همچنان دلش نمیخواست که بره و درباره این قضیه صحبت بکنه. تا اینکه یه روز یه اتفاقی میفته. رانی در مال خمر بود. خیلی مشروب میخورد. یه بار که حسابی الکل خورده بود، توی یه جاده‌ای از هوش میره. یه ماشینی هم از روی سرش رد میشه. هیچ وقت مشخص نشد که صاحب ماشین کی بوده. به هر حال رانی از دنیا رفته بود. اما بارب همیشه میگفت که مطمئنم یکی از دووال‌ها این کارو باهاش کرده. از موقعی که خبر گم شدن دوتا شکارچی توی مایو میپیچه، مردم خیلی سعی داشتن بفهمن که چه اتفاقی واسه این دوتا افتاده. خب پلیس داشت از یه طرف پیگیری میکرد، خانواده ها داشتن از یه طرف پیگیری میکردن. ولی این وسط توی خانواده دووال یه سری اتفاقا داشت میافتاد. رکس و کنی دووال شاید بشه گفت جزو اولین کسایی بودن که خیلی نشون میدادن درباره این دوتا شکارچی کنجکاو و البته ناراحتن. در حدی که اومدن پوسترهای مفقودی دیوید و براین رو سردر شرکتشون زدن. بنر زده بودن. میخواستن یعنی به پلیس کمک کنن. از طرفی دختر رکس یادشه که از اون موقع به بعد عموهاش چند وقت یه بار میومدن خونهشون. دست جمعی میرفتن توی زیرزمین. بعد از توی زیرزمین صدای اره برقی میومده. موقعی هم که عموهاش میومدن بالا چند تا سطل دستشون بوده. دختر رکس یه بار از روی کنجکاوی توی یکی از سطلا رو نگاه میکنه و میبینه توش پر از گوشت خونیه. بعدم گوشتا رو میبردن و به خورد خوکا میدادن. موقعی که دیوید و براین ناپدید شدن، از جایی که تمام دووال‌ها رفتارشون مشکوک شده بود، آیلین احساس کرد که اینا یه دستی توی گم شدن این دوتا شکارچی دارن. برای همینم از همون موقع به بعد بود که دیگه از آرجی جدا شد. رفت و با یه آقایی به اسم نلسن ازدواج کرد. البته نلسن هم دست کمی از آرجی نداشت. اونم همیشه آیلین رو کتک میزد. بعضی وقتا توی کتک زدن حتی
گلوشو فشار میداد و سعی میکرد خفش کنه. آخر سرم نلسن به اتهام قتل آیلین میفته زندان، ولی همیشه میگفت که من آیلین رو نکشتم. دووالها آیلین رو کشتن، چون آیلین خیلی ازشون اطلاعات داشت و میدونست که دووالها 100% یه بلای سر اون دوتا پسر آوردن. ولی شاید بشه گفت با وجود اینکه دووالها به اندازه کافی جنایتکار و ترسناک بودن، اما میشه گفت شواهد و مدارک نشون میداد که اصلا اینطور نیست و نلسن خودش این کارو کرده و چون که میبینه حالا اونا به اندازه کافی خودشون جرم دارن، گفت که خب اینو هم بندازم گردن اونا. به خاطر اینکه قضیه اینجور بوده که یه روز که آیلین و نلسن رفته بودن قایق سواری، کلا رفته بودن یه شهری اون اطراف، رفته بودن قایق سواری، مردم دیده بودن که این دوتا داشتن از توی قایق با هم دعوا میکردن. موقعی که از قایق پیاده میشن همچنان داشتن با هم دعوا میکردن. بعد میرن سوار ماشینشون میشن و همچنان داشتن با هم دعوا میکردن. بعد هم ظاهرا رفتن خونه فامیلشون. اما صبح روز بعد جسد آیلین رو یه بلوک اونورتر از خونه فامیلشون پیدا میکنن، در حالی که با تیشرت نلسن خفه شده بوده. یعنی تیشرت نلسن دور گردنش بوده. خود نلسن هم که از مستی خوابش برده بود 90 متر اون طرفتر توی ماشینش پیدا کردن. روز قبل مردم دیده بودن که این دوتا چقدر داشتن با هم بحث میکردن و همش هم توی دعوا نلسن داد میزده که دیگه از دستت خسته شدم، آخر میزنم میکشمت و خودم رو راحت میکنم. حالا قضاوت با شما، ولی از نظر نه فقط من، از نظر خیلیا یکم غیر منطقیه. خب نلسن که خودش فرشته نبوده، از طرفی دووالها هر موقع میخواستن میتونستن آیلین رو توی همون مایو بگیرن بکشنش. چرا میبایست بگردن شهر بغلی پیداش کنن؟ تازه اینا مهمان بودن توی اون شهر، بعدم با تیشرت نلسن خفش کنن. اونا اهل خفه کردن نبودن، اونا میزدن طرف رو له و لورده میکردن. در حال نلسن تنها متهم و در آخر هم تنها مجرم این پرونده بود و در حال حاضر هم الان توی زندانه. سال 2002 بالاخره بعد از 17 سال بارب تصمیم گرفت با پلیس همکاری کنه و بره و علیه دووالها شهادت بده. بارب با پلیس صحبت کرد و با وجود اینکه جسدی در کار نبود، حتی ماشین برانکوی دیوید رو هم نتونستن پیدا کنن، ولی تصمیم گرفتن که به شهادت بارب بسنده کنن و دووالها رو دستگیر کنن. دووالها دستگیر شدن و توی زندان بودن. خب به جز بارب شاهدی نبود، رانی هم که از دنیا رفته بود، مدرک فیزیکی نبود، جسدی نبود. اما اینکه تو رزومه به این پروپیمونی داشته باشی و انقدر خلافکار باشی میتونه اینجور وقتا به ضرر تموم بشه، چون حداقل به خاطر جرایم دیگه میتونستن تا مدتی که لازمه توی زندان نگرشون دارن. اما بالاخره دادگاهشون برای اتهام قتل دیوید و براین برگزار شد. دادستان طبق حدسیات و فرضیات و البته شهادت بارب داستان رو اینجوری تعریف کرد که بعد از قتل پسرا اجسادشون رو گذاشتن توی برانکو، بعد برانکو رو روندن تا یه جایی باهاش رفتن. همطور که بهتون گفتم یکی از برادرها رندی تو کار اسقاط بود. مردم شهر دیده بودن که یکی دو روزی یه ماشین برانکو زیر پای رندی بوده، ولی شاید بشه گفت از روز سوم به بعد دیگه اون ماشین زیر پاش نبوده. طبق صحبت‌های دادستان جسد پسرا رو انداخته بودن توی یه چوب خردکن و بعدم که جسدشون خورد شده بوده تیکه‌های جسدشون رو بردن و به خورد خوکا دادن. معمولا برای خوردن یه انسان 4-5 تا خوک لازمه و البته اون 4-5 تا خوک میبایست از چند روز قبل گرسنه باشن. بعدم اینجور نیست که یهو دلوپی اون آدمو بخورن. چند نفری چند روز طول میکشه که یه آدمو بخورن، بعد از 72 ساعت هم دفعش میکنن. از اونجایی هم که برادرها متخصص اسقاط کردن ماشین بودن، برانکو رو هم حتی اسقاط کرده بودن و از بین برده بودنش. خیلی واسهشون سوال بود، میگفتن که طبق حرفای بارب توی بار دعوا شده، ولی بعدش برادران دووال آروم شدن، دیگه انگار کاری با براین و دیوید نداشتن. پس چجوری تونستن بکشونشون بیرون؟ که دادستان میگه که احتمالاً اینجوری بوده که اول بهشون یه گیری دادن، یه دعوایی شده، بعد وانمود کردن که اوکی شدن و دیگه ناراحت نیستن دستشون. بعد از اونجایی که بهتون گفتم براین بدجور دنبال خوشگذرانی بوده، خیلی از شاهدان من جمله خود بارب گفتن که براین مرتب داشته از کسایی که اونجا بودن میپرسیده از کجا میتونم ماریجوانا گیر بیارم. احتمالاً دووالها بعدش به حالت رفاقت و اینکه دیگه بیا ناراحت نباشیم از دست هم و اینا، میان بهشون پیشنهاد میدن که بیاین بریم این پشت یکم با هم ماریجوانا بکشیم. بعدم کشوندنشون بیرون و کشتنشون.
هیئت منصفه فقط نیم ساعت مشورت کردن و آخر سرم برادران دووال رو گناهکار شناختن و به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم شدن. دووال ها هنوز توی زندانن. شاید بشه گفت نصف خاندانشون توی زندانن. از زن بگیر تا مرد. حتی بچه کم سن و سال. خیلی از نوجوانای خانوادهشون توی کانون اصلاح و تربیتن. به جرایم مختلف. حتی یکی از مؤنث‌های خانواده که اسمش رو نیاوردن ولی گفتن مؤنث نزدیک به اتهام قتل توی زندانه. همونطور که قبلتر بهتون گفتم جیار 2 پسر داشت به اسم تامی و دوبی. البته کلی بچه داشت ولی خب این 2 اسمشون بیشتر آورده شده. با دوبی درباره پرونده مفقودی شکارچی‌ها مصاحبه شد، در حالی که توی سن 17 سالگی به خاطر تجاوز به یه دختر و سرقت توی کانون اصلاح و تربیت بود. و خب سال 1998 هم به قتل متهم میشه. جسد یه آقایی رو روی ریل راهن پیدا میکنن. اولش فکر میکنن که خودکشی کرده بوده ولی با توجه به شواهد و مدارکی که پیدا میشه مشخص میشه که کار دوبی بوده. دوبی توی مصاحبه درباره کودکی پر از رنج و پر از خشونتش صحبت میکنه و میگه که از سن خیلی کم بارها به دست اقوام مذکر خیلی خیلی نزدیکش بهش تجاوز شده. اونم از 11 سالگی شاید به خاطر آروم کردن خودش رو میاره به مواد مخدر. دوبی درباره خانواده‌اش یه جمله خیلی جالب میگه خانواده دووال یعنی خانواده من انگار از یه فیلم ترسناک هالیوودی اومدن بیرون. اگه میخواین خانواده منو بهتر بشناسید بهتون توصیه میکنم برید فیلم رهایی یا فیلم دلیورنس رو حتما ببینید. نه اینکه این فیلم رو از روی زندگی دووالا ساخته باشن، این فیلم محصول سال 1972 اما دوبی میگفت اون چیزی که شما توی فیلم میبینید دقیقاً خانواده منه. اون یکی پسر دیگه آرجه که اسمش تامی بود عادت داشت همیشه دوست دخترش رو کتک میزد. بعضی وقتا هم وسط کتک زدن خفش میکرد. یه بار که حسابی از دست دوست دخترش عصبانی بوده رو میکنه سمت باباش و بهش میگه که برو حق این دختره رو بذار کف دستش. برو بهش بگو که ما با زنا چیکار میکنیم. آرجه هم رو میکنه سمت دوبی و بهش میگه که نگران نباش. ما قبلا آدم کشتیم. ترسی نداریم از اینکه دوباره این کارو بکنیم. مطمئنم خیلیاتون میایین توی کامنت ها میگید که اینم از عاقبت مست کردن و مواد زدن و اینجور چیزا. من کاملا قبول دارم که آدم باید حواسش به خودش باشه. رعایت کردن اعتدال توی هر چیزی واقعا خیلی خوبه. ولی اینا باعث نمیشه که 2 آدم که هیچ گناهی هم مرتکب نشده بودن به این شکل وحشیانه به قتل برسن. یعنی واقعا این 2 پسر فقط میخواستن برن یکم خوش بگذرونن. ولی اصلا خبر نداشتن که چه سرنوشت وحشتناکی در انتظارشونه. یه چیز جالبی هم که واسه خودم پیش اومد این بود که من متن این ویدیو رو دیروز نوشتم. جزء معدود دفعاتی بود که متن رو مینوشتم و فرداش میومدم ضبطش میکردم. و یه چیز عجیب این بود که برای اولین بار تو این 2 سال خورده‌ای که من متن مینویسم و بعدم میام ویدیو میگیرم این اولین باری بود که شب متن رو نوشتم و خوابیدم و شبش خواب بد دیدم. به وضوح هم توی خوابم یادمه انگار یه حیوانی داشت یه چیزی میخورد. خیلی خواب بدی بود. از خواب که بیدار شدم تا شاید بگم چند دقیقه قلبم داشت تون میزد. به نظرم با وجود اینکه توی هر پرونده دارم میگم این از همه بدتر بود، این از همه بدتر بود، این یکم زیادی ترسناک بود. 7 نفر به 2 نفر. بعدم غذای خوکا بشی. خیلی ناراحت کننده است. خواهش میکنم زیاده روی نکنید. توی هیچ چیزی زیاده روی خوب نیست. حتی همین آب خوردنی هم که خیلی برای سلامتیمون خوبه، زیادی بخوری ممکنه کلیت نتونه دفعش بکنه. رعایت کنید توی هر چیزی. اعتدال رو رعایت کنید. جای غریبه که میرید زیادی مست نکنید. زیادی مواد نکشید تا غذای خوب نشید. تا ویدیو بعدی. فعلا خداحافظ.